Outlook task option. برای کردن تاسک یا وظیفه میایم در هوم نیو آیتمز وظیفه تاسک را انتخاب میکنیم. تاسکس ما در کلندر ست کرده میتونیم تا یک کار یا یک پروژکت یک اسایمنت که داریم ببینیم چقدر تکمیل شده، چقدر پیش رفته و کیها را در این شامل کرده میتونیم. سابجکت از این تاسک میمانیم طور مثال data entry for usability office KU کابل یونیورسیتی. استارت دیتش از تاریخ 5 دسامبر طور مثال شروع شده، روز سه شنبه و دیو دیت تا چی وقت باید ختم شود؟ باید تا تاریخ 12 ختم شود. استیتس چی است؟ آیا این شروع شده یا نه؟ not started تا هنوز شروع نشده. in progress در جریان completed waiting on someone else منتظر کس دیگر هستین یا deferred reject شده یا راجع شده به کس دیگر. و اینجا انتخاب میکنم in progress در جریان است. پریوریتی از این تاسک چی است؟ های است، لو است و یا نورمال؟ حق اولیت داره یا نداره؟ از اینجا انتخاب میکنم. پریوریتیش های میگیریم که باید زود و اول اجرا شود. و چند فیصدش تکمیل شده؟ فعلا خود جریان است اما چند فیصدش تکمیل شده؟ طور مثال میگیم 45% از این تکمیل شده تا به حال. و برای از این ریمایندر هم ست کرده میتونید که هر روز یا یک وقت براتون یک ریمایندر بده. ریمایندرش ست میکنیم مثلا ریمایندر خب اصلا در تاریخ آخر می باشد که باید روز آخر یا پیش از یک روز پیش از او براتون یک ریمایندر بیاید که امروز روز آخرش است. ریمایندرش تاریخ 12 میگیریم که تاریخ 12 ریمایندر بیاید ساعت 9 صبح طور مثال. و از این قسمت میتونیم ساوند برش اد کنیم، پلی د ساوند یا این ساوند رو پلی میکنیم و یا براوز میکنیم یک ساوند دیگه یک سانگ دیگه خودتون انتخاب میکنیم بعدا اوکی و مو ساوند پلی میشه. این یک تاسک بود که بیسیک دیتیلز ما جور کردیم. حالا ما میتونیم این را سیو اند کلوز بگوییم یا دیلیت بگوییم. من فعلا این را سیو اند کلوز میگم. برای دیدن از اون تاسک میایم در پین طرف چپ صفحه اوتلوک در این قسمت انتخابش میکنیم. اگر تاسک دیجا نبود مور آپشنز انتخاب کرده و از اینجا تاسک را انتخاب میکنیم و تاسک را که ما شما جور کردیم میایم در این گروپ تاسکس. اینجا است تو دو لیست هنوز اینا تکمیل نشدن پس میایم در تاسک. این تاسک را که جور کردیم دبل کلیک میکنیم تا باز شوند. اینا میتونیم میره فاروارد کنیم و این تاسک به یک شخص دیگر که اونا هم در جریان از می باشن و این تاسک را ببینن در کلندرشان اد شوه و یا پیش برده بتانن و در نوت خودی تاسک یادداشت میگیریم و یک نوت خودتان جور میکنین. میتونین کویک نوتس یک نوت خودتان بگیرید یادداشت بگیرید. و یا من در قسمت دیتیلز و از اینجا دیت کمپلیتد تاریخی که تکمیل شده را انتخاب میکنین. طور مثال تاریخ 12 اکسپایرش بود اما تا 11 تکمیل شده یا بعد از او تکمیل میشه. توتال ورک ساعت که کار شده یا کار ضرورت بود مثلا 80 ساعت کار بود و اکچوال ورکی در 70 ساعت تکمیل شد و از اینجا توتال ورک شد که تو هفته و 8.7 روز یعنی کمتر از 2 هفته باز تکمیل شده. در کدام کمپانی؟ مثلا کمپانی فجای مایلیج و بلینگ انفورمیشن اینا رو براشون اد کرده میتونیم. خب تاسک را که نال ما جور کردیم میتونیم این را اساین کنیم به یک نفر. تاسک در کلندر جور میکنیم اساین میکنیم و اونا پروگرس یا پروگرامش پیش برن که چقدرش تکمیل کردن نکردن و هر روز بر ما شما اول داده برن و این را اساین میکنیم طور مثال به فجای 360 روان شود و همچنان هنوز تکمیل نشده لیکن این را میگیم 50% هنوز کار شده و دیگه جزئیاتی را که قبلا جور کردیم. یک کاپیش از این تاسک در تاسک لیست خودم ذخیره کنه و یا نه و یا استیت رپورت از این را وقتی که تاسک کامپلیت شد شخص دیگر کامپلیت شد پس با ما یک ریسپاین میاد و در بادیش هم میتونیم نوشته کنیم که چی کارها باید این تاسک انجام شود و میتونین اساینمنتش برای فعلا کانسل بکنیم. در فیلد ها میتونیم از آجاز پوک اینا استفاده کرده اد کنیم یا ریکارنس تکرار شوه این تاسک قبلا کار کردیم که چگونه میتونیم از این استفاده کنیم. تگ زد کرده میتونیم تگز بیرق فالو اپ و اقسامش از کاتگوری تگ زد کرده میتونیم و تگ امپورتنس و لو امپورتنس و یا پرایوت که قبلا کار کردیم از اینا نیز زد کرده میتونیم و در آخر وقت تکمیل شد بالای سن کلیک میکنیم و این تاسک روان میشه به یک شخص.
خب تاسک سند کردیم و میایم در اینجا میبینیم در سند باکس که تاسک روان شده، لیکن اگر waiting for respond هنوز ریسپاند نامده. حالا میایم در میل باکس خود چک میکنیم، برای فچای رفرش میکنیم. تاسک که روان کرده بودیم در اینجا آمده for entry with high importance روان شده. تاسک را باز میکنیم و دیتیلز تاسک بر ما معلوم میشه و میتونیم میره دوباره ریپلای کنیم بر شخصی که روان کرده. از این قسمت که در آپشن ریپلای کار کرده بودیم چگونه تاسک ریپلای کرده میتونیم و تاسک ما در اینجا دریافت کردیم. خب میایم دوباره در تاسکس آپشن وضعیت تاسک هایی را که اد کردیم، یعنی مثلا یک دانش است، میتونیم میره ریپلای فاروارد کنیم، نیو تاسک جور کنیم، تاسک جدید از ایجاد کرده میتونیم و یا میتونین این را مارک کمپلیت بگوین. فعلا 50% است، مارک کمپلیت میگن تا ای در تو دو لیست اد شود. در تو دو لیست میبینیم یک دانش برنامه دیتا انتری بودید تکمیل شده، ولیکن اگر فرام لیست ریمووش کنیم از لیست ما شما ای را حذف کردیم و یا تاسک های دیگری که داریم میتونیم نوع نمایششان از اینجا چنج کنیم، مثلا به شکل کمپلیتدشان نشان بده، سیمپل لیستشان نشان بده، اکتیو اونایی که فعلا جریان دارن اونا را نشان بده و یا میتونیم اینا را مارک کمپلیت بگوین تا تکمیل شده باشه. و در تو دو لیست وقتی تکمیل شده مارک کمپلیت پس انتخاب میکنیم، پس از تو دو لیست هم برای و یا ریموو میکنیم، مثلا قبلی که از لیست ریموو شود یا دیلیت میزنیم که از لیست پاک شون یا حذف شون.